بدانید که زندگی دنیا فقط بازیچه و سرگرمی است. چنانچه به حقایق ایمان بیاورید و حرمت پروردگارتان را نگاه دارید، خدا نیز پاداش شما را عطا خواهد کرد و خدا اموال شما را نمیخواهد. هرچند اگر اموال شما را طلب کند و با اصرار هم طلب کند، شما بخل می‌ورزید. خداوند این چنین بخل و کینه‌های شما را آشکار می‌کند. آگاه باشید شما همان جماعتی هستید که برای انفاق در راه خدا دعوت شده اید، اما عده‌ای از شما بخل می‌ورزند. بدانید هر که بخل بورزد به ضرر خود بخل ورزیده است، زیرا خداوند بی‌نیاز است و این شما هستید که محتاجید. و چنانچه از حق سرپیچی کنید، خداوند مردم دیگری را به جای شما می آورد که مثل شما نخواهند.